سلام و درود به کاربرای خوب مجموعه حساب تیوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت دوم از فصل 8 دوره حسابداری مقدماتی. ما در این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما اصطلاحات و تعاریف حسابداری خزانه هستش. خب در ابتدای کار بیایم برسیم به تعریف خزانه. خزانه چیه؟ شاید مثل من شما هم وقتی کلمه خزانه رو میشنوین یه تصوری مثل این عکسی که براتون آوردم براتون به وجود بیاد. یه صندوقیه، داخلش مثلا یه سری چیزایی با ارزشه، یه گاف صندوق خیلی بزرگیه. من یه همچین تصویری همیشه تو ذهنم میاد از خزانه. اما خزانه واقعا چیه؟ مکانی فیزیکی که دارایی‌های نقد و غیر نقد سازمان در اون نگهداری میشه. این که میگیم دارایی‌های نقد و غیر نقد، دارایی‌های نقد که مشخصه، پول و وجه نقد و حالا وجه ارزی و طلا و موارد دیگه. غیر نقدش هم میتونه مثلا چک و سفته و اسناد و مدارک و قراردادها و یه سری چیزای مهم باشه که اگه بخوایم آیتم با آیتم بگیم، پول نقد با ارزهای مختلف، طلا و سکه، چک‌های دریافتی، اسناد تضمینی و تعهدی، قراردادها و اسناد مهم تجاری چیزایی هستن که داخل بخش خزانه نگهداری میشن. اما خب همیشه هم این شکلی نیست، یعنی خزانه میتونه خب حالا بهتون نشون میدم توی اسلایدهای بعدی، اتفاقا عکسشو گذاشتم. اما خزانه رو با هم دیگه تعریفش رو متوجه شدیم. خزانه دار کیست؟ هر خزانه‌ای یه خزانه دارم داره یا چند تا خزانه دار داره. خزانه دار کیست؟ شخصی یا اشخاصی که مسئول نگهداری و نظارت بر ورود و خروج دارایی‌ها در سازمان رو دارن. معمولاً با نام خزانه دار یا حسابدار خزانه در سازمان شناسایی میشن. در واقع تمامی مؤسسات، این که میگم مؤسسات یا سازمان‌ها یا واحدهای تجاری فرق نداره، تمامی مؤسسات یه شخصی رو دارن به اسم خزانه دار. حالا یه موقع هست یه مؤسسه دارای اعضا و کارمنده و پرسنل بسیار زیادیه، خب یه شخصی مخصوص کار خزانه است. یه موقع است نه، مثلا یه شرکت 10 نفره است، همون حسابداری که کارهای مالی رو انجام میده کار رسیدگی به خزانه رو انجام میده. یه موقع است یه شرکت 1 نفره است، اون موقع خب همون شخصی که مسئول همه چیزه مسئول خزانه هم هست. یعنی اینکه حتما باید خزانه دار یه شخص خاصی باشه که وظیفش ورود و خروج دارایی ها و نظارت بر اونه، نه، میتونه در سازمان‌های مختلف ساختار متفاوتی داشته باشه و اشخاص متفاوتی با وظایف مختلفی وظیفه خزانه رو هم داشته باشن تو اون سازمان. بستگی داره که واقعا ساختار و اون چارت سازمانی که اول بهتون نشون دادم تو اون سازمان به چه شکله. اما تعریف حسابداری خزانه. حسابداری خزانه به نوعی از حسابداری که توسط حسابدار خزانه انجام میشه گفته میشه در مکان فیزیکی خزانه. اسناد مثبت خزانه شناسایی میشه. دیگه میدونید اسناد مثبت چیه، مثلا همون فیشای بانکی، چکا، نمیدونم تمامی اون اسناد مدارک مرتبط با رویدادهای خزانه توسط حسابدار خزانه نگهداری و بایگانی میشه. اسناد خزانه در سیستم سنتی و نرم افزار ثبت میشه. خب اون شرکت اگه سیستم سنتی باشه، حسابدار خزانه میره تو دفاتر ثبت میکنه. اگه نرم افزار داشته باشه، حسابدار خزانه میره تو نرم افزار اسناد رو ثبت میکنه. حسابدار خزانه بر تمامی رویدادهای مرتبط با خزانه نظارت داره. خب درسته دیگه. ببینید وقتی یه شخصی حسابدار خزانه هست و به شکلی تمامی وجوه نقد و غیر نقد سازمان دستشه، کلید گاف صندوق دستشه و اون مسئول پرداخته، خب قطعا خودش هم بر تمامی رویدادهای مرتبط با خزانه، تمامی دریافت و پرداختها نظارت داره و اونا رو کنترل میکنه. حالا بیشتر بهش میپردازیم. حسابداری خزانه یه سری اصطلاحات داره، یه سری تعاریف داره. من براتون لیستش رو اول آوردم، بعد میریم دونه دونه حالا تعریفش میکنیم و دونه دونه نمونهش رو میبینیم. صندوق، بانک، کارتخوان، دست چک، سفته، حواله بانکی، تنخواهدار، منابع مالی.
از مواردی هستن که خب جزو اصطلاحات حسابداری خزانه محسوب میشن. قطعا شما خب تقریبا میشه گفت 80% اینا رو میدونین، ولی بازم لازم دونستم از اونجایی که این یه دوره آموزش از صفره براتون اسلایداشو بیارم، چند تا مثال و عکس با هم دیگه ببینیم تا آمادگی لازم رو پیدا بکنیم که بریم سراغ قسمت‌های بعدی. اول بریم سراغ صندوق در واقع یه همچین شکلیه، ممکنه یه همچین چیزی باشه در سازمان‌ها که داخلش وجوه نقد و چک و سفته و قرارداد و اینا نگهداری میشه. ممکنه هم هست یه همچین شکلی داشته باشه، یعنی اینکه ما حتما یه گاف صندوقی داشته باشیم که امنیت خیلی بالایی داشته باشه و تو اونجا بیایم حساب مدارکمون نگهداری کنیم، لزوما این اتفاق تو همه سازمان ها نمیفته. تو اکثر سازمان چرا، حالا شاید از این گاف صندوق هم بزرگتر و امن‌تر و پیشرفته‌تر داشته باشن، ولی به هر حال ما در حسابداری وقتی از صندوق صحبت میکنیم از امنیتش صحبت نمیکنیم، بیشتر نسبت به اون مکان فیزیکی که دارایی همون رو داخلش نگهداری میکنیم صحبت میکنیم که میتونه یه کشوی ساده‌ای باشه که اونجا میایم نگهداریش میکنیم. تو صندوق چیا نگهداری میشه؟ پولامون رو میذاریم، حالا چه به صورت ریالی چه به صورت ارزهای دیگه، طلامون رو میذاریم، چکامون رو نگهداری میکنیم و اسناد و مدارک مهمی که ممکنه تو هر شرکتی وجود داشته باشه اونجا نگهداری میشه. اصطلاح بعدی اصطلاح دسته چکه که یه همچین شکلیه که شما دارین میبینین. خب یه جور نحوه پرداخت حساب میشه. شما قاعدتا وقتی اسم چک رو میشنوید میدونید کاربردش چیه. دسته چکیه دفترچه‌ایه که به یه حساب بانکیه که مالکیتش اون حساب بانکی با ما متصل شده. میتونیم داخلش مبالغی رو بنویسیم، تاریخ وصول اون مبلغ هم بنویسیم و با توافق اون شخصی که قرار دریافت کننده چک باشه چک رو بهش بدیم، خدمات یا محصول خودمون رو ازش دریافت بکنیم و اون شخص هم با علم بر این که قراره مثلا این پول رو 2 هفته دیگه، 3 هفته دیگه، 2 ماه دیگه، 1 سال دیگه از ما دریافت بکنه، چک رو از ما دریافت میکنه. دسته چک هم اون دفترچه‌ایه که ما چکامون رو می‌نویسیم، برگه چک رو ازش میکنیم و به اون شخص دریافت کننده چک میدیمش. خود چک هم که یه همچین شکل و شمایلی داره، من داخل اینترنت براتون یه عکس چک پیدا کردم، عکس چک صیادیه، یه نمونه چک با فرمت صیادی. فکر میکنم شنیدین تا الان فرمت صیادی. و فرمت صیادی یه فرمت یا شمایل جدیدی از چکه که اومد به بازار و ظاهر تمامی چک های تمامی بانک ها رو یه شکلش کرد. حالا یه سری قوانین و مقررات و رویه های جدیدی هم با خودش آورد که خیلی کمک کرد به اون امنیت و پروسه بهتر چک در قسمت های بعدی بهش میپردازیم. ولی ظاهر چک همچین ظاهریه. چک انواع مختلف داره. چک عادی که با فرمت صیادیه و همین عکس بالاه میشه یه نوع چک تایید شده. یه مدل چکه که خب شرکت ها سازمان ها ممکنه استفاده کنن. چک تضمین شده باز یه مدل چکه که اینا هر کدوم تعریف خودشونو داره. نمیخوام بپردازم فعلا به این تعریف چون قسمت طولانی میشه، ولی داخل اینترنت بزنید میاد. میخوام صرفا سرفصلش رو بهتون بگم، اگه کنجکاو بودید خودتون سرچ بکنید. چک بین بانکی یه مدل دیگه از چک مسافرتی هم یه مدل دیگه از چک مسافرتی و حالا خیلی کوتاه میگم همین تراول چک هایی که 50,000 تومانی و 100,000 تومانیه و الان عملا دیگه اون کاربرد مسافرتی بودن خودش هم از دست داده چون ارزشش دیگه خیلی اومده پایین. خب اینم از تعریف چک و انواع چک. برگه‌ایه که ما مبلغ رو می‌نویسیم، وجه رو می‌نویسیم، تاریخ رو می‌نویسیم، این چک وصل به حساب بانکیمون، میدیمش به دریافت کننده چک. اون دریافت کننده سر تاریخی که اصطلاحاً بهش میگیم سررسید چک میره، چک رو میده به بانک و پول رو از حساب ما در میاره و دریافت میکنه. حالا ممکنه این چک اصلا برگشت بخوره که حالا تو قسمت‌های بعدی بهش میپردازیم. اصطلاح بعدی بانکه. دیگه قاعدتا همه شما بانک رو میدونین چیه. یه حساب بانکیه که ممکنه ما یه کارتی ازش داشته باشیم. همین چکی که اینجا دیدید خب به همین حساب بانکیه وصله. و حساب بانکی هم حساب‌های مختلفی داره. به صورت کلی ما میتونیم حساب‌های بانکی رو 3 مدل تعریف بکنیم: حساب‌های جاری، حساب‌های سرمایه‌گذاری و حساب‌های ارزی.
که حساب‌های جاری همون قرض الحسنه و حالا مدل‌های مختلفی که بانک‌ها اومدن اسمای مختلف گذاشتن، حساب‌های سرمایه‌گذاری هم همون حساباییه که ما وجه رو داخلش میذاریم به صورت ماهانه، به صورت دوره‌ای یه سودی رو به حسابمون واریز میکنن با درصد مشخص و توافق شده. و حساب‌های ارزی هم حساب‌هایی هستند که ما واحد غیر از ریال داخلش نگهداری می‌کنیم، مثلا دلار نگه می‌داریم داخلش. اصطلاح بعدی کارتخانه. خب کارتخانه رو بازم همتون میشناسید، دستگاهیه که وصل به حساب بانکی و مغازه برید خرید بکنید کارتتون رو بکشین، این وجه اول میره توی حساب موقتی به اسم حساب کارتخان که اصلا برای ما نیست، برای خود اون پذیرنده کارتخانه. بعد اون پذیرنده میاد بعد مثلا 2 ساعت 3 ساعت تا 24 ساعت مبلغ رو به حساب ما انتقال میده. شما وقتی میرید مغازه خرید میکنین کارتتون رو میکشین، اون پوله از حساب شما کم میشه ولی همون موقع به حساب مغازه‌دار واریز نمیشه. معمولا از 2 ساعت تا 24 ساعت طول میکشه تا این پوله از حساب شما که کم شد اول میره تو حساب پذیرنده، میتونه شاپرک باشه، میتونه مثلا پذیرنده بانک‌های مختلف باشه، بعد 24 ساعت واریز میشه به حساب مغازه‌دار. رویه حسابداریش اینجوریه. حالا چرا اینو گفتم؟ چون مهمه از نظر حسابداری و از نظر ثبت حسابداری که بهش میرسیم بعدا. سفته رو داریم. سفته یا سفته، حالا اسامی مختلفی رو تو اینترنت میتونیم پیدا بکنیم. من خیلی وارد این که بخوایم چجوری چه مدلی تلفظش رو صدا بکنیم نمیشم، ولی فکر می‌کنم سفته درستش بود. دقیقا خودم هم یادم نیست. یه همچین شمایلی داره، یه برگه‌ای شبیه چکه که معمولا برای تضمین استفاده میشه. اینجا میتونیم خب اطلاعات داخلش رو پر بکنیم، بابت تضمین بدیمش به اون شخصی که میخواد این سفته رو از ما دریافت بکنه. و مدل‌های مختلف داره. ما سفته رو باید بریم از بانک بخریم، بانک ها دارن، و خود سفته اعتبار داره. ببینید اینجا نوشته این بالا 60,000 ریال، این یه اعتباریه که این سفته داره و ما تا این مبلغ میتونیم روی این سفته بنویسیم. حالا سفته خودش مدل‌های مختلف داره، مثلا ببینید اینجا 1 میلیونی داره، 2 میلیونی داره، 5 میلیونی داره، 10 میلیونی داره و تا 150 میلیون داره. ما اگه بخوایم 300 میلیون به یکی سفته بدیم باید 2 تا 150 میلیونی بخریم. شاید مبلغ بالاتر هم داشته باشه. اینا خب به مرور هی تغییر میکنه عددهاشون، اقتصاد ما حالت تورمی داره و هی ارزش ریال داره کمتر میشه، ممکنه ارزش اسمی سفته ها بالاتر بره. بانک ها معمولا سفته ها رو میفروشن. مثلا ببینید اینجا 1 میلیون تومانیشو به مبلغ 500 تک تومن میفروشن به ما و اینو باید بخریم، بعد پر کنیم بدیمش به دست اون کسی که سفته رو میخواد دریافت بکنه. حواله بانکی. حواله بانکی یعنی ما مثلا حساب بانکی اون بانک سامانه، یه پولی رو میخوایم انتقال بدیم به بانک ملی. حالا این پوله میتونه، این بانک ملی میتونه مربوط به خودمون باشه، میتونه مربوط به یه شخص دیگه باشه، ولی در هر صورت به اون عمل انتقال پول میگن حواله بانکی. به هر روشی هم که باشه، کارت به کارت باشه، شبا باشه، ساتنا باشه، پایا باشه، فرقی نداره. کلیتش اینه که یه حواله بانکی انجام شده و یه انتقال بانک به بانکی صورت گرفته که اصطلاحاً تو حسابداری خزانه بهش میگیم حواله بانکی. تنخواه یا تنخواهدار یا تنخواه گردان، یه معمولا یه شخصی توی سازمانی وظیفه تنخواه رو به عهده داره. معمولا اون شخصی که مثلا تو شرکت وظیفه پذیرایی و وظیفه مثلا آماده سازی و تمیزکاری و یه سری کارهایی که خب باید انجام بشه تو هر سازمانی رو به عهده میگیره، به عنوان تنخواه داره شرکت هم انتخاب میشه. و تنخواه چیه؟ یه حسابیه. حالا میتونه یه کارت باشه، یه حساب بانکی باشه که مرتبط با اون شرکته و ماه به ماه شارژ میشه. چرا شارژ میشه؟ مثلا به مبالغ کم 10 تومن، 20 میلیون بسته به بزرگی سازمان شارژ میشه و ماهانه ازش مبالغی خرج میشه. چه مبالغی؟ مبالغ خرد. خب هر سازمانی، هر شرکتی
علاوه بر اینکه یه سری پرداخت‌ها با مبالغ زیاد داره به تامین کننده های خودش، به طرف حسابای خودش، حقوق پرسنلش رو میده، یه سری هزینه های خوردم داره. مثلا پست میاد یه بسته‌ای رو میاره، پولش رو میخواد، یا مثلا باید برن چایی بخرن، قهوه بخرن، وسایل پذیرایی بخرن، شیرینی بخرن، نمیدونم ناهار بخرن برای مهمونا. یه سری هزینه های خورده که از نظر ارزش خیلی زیادی نداره و از طرفی هم اینکه بخوایم هر دفعه از حساب رسمی شرکت، حساب اصلی شرکت بیایم تراکنش‌های خیلی ریزمون رو بزنیم، خیلی کار درست و اصولی نیستش. پس ما یه حسابی به اسم تنخواه میسازیم، ماه به ماه یه بار شارژش میکنیم و از اون مبلغ شارژ شده و از اون کارتی که شارژ شده میایم اون هزینه‌های خوردمون رو میزنیم که بهش میگیم تنخواه. یه اصطلاحی داریم در حسابداری به اسم منابع مالی. منابع مالی یه سازمان. منابع مالی یه سازمان به همون حساب بانکی و موجودی حساب بانکی، صندوق ریالی و ارزی، سهامش، طلا و سایر دارایی هایی که یه مجموعه میتونه داشته باشه، به کلیتش میگیم منابع مالی. حالا مثلا یه جایی شرکتی میخواد سرمایه گذاری انجام بده، خریدی انجام بده، شاید مثلا اون شخص خزانه دار بگه بذار اول منابع مالی چک کنم ببینم اون کفایت میکنه که ما این سرمایه گذاری انجام بدیم، یا الان شرایط مناسبی هست یا نه. منظور که از این که برم منابع مالی رو چک کنم، منظور که برم حسابا رو، صندوقا رو، سهام‌ها رو، طلاها رو، بدهی هایی که شرکت داره، تعهداتی که باید وصول کنه، اونا رو چک میکنه و در عمل میاد یه گزارشی میده و میبینیم که منابع مالی ها یا اوکی هست، شرایط مساعد برای سرمایه گذاری هست یا خیر. خب بچه ها، این جلسه‌مون به پایان رسید. سعی کردم یه سری اصطلاحات پرتکرار، ساده و مطمئنم که همتون 90%شون میدونستین چیه، ولی خب بازم بابت اینکه مطمئن بشم همه شما از این اصطلاحات با خبر هستید و آشنایی دارین، یه بار اینا رو در این قسمت جمع‌آوری کردم تا بهتون توضیح بدم. در قسمت‌های بعدی هم البته ما باز بهشون بیشتر خواهیم پرداخت، با جزئیات و دیتیل بیشتری آموزششون می‌بینیم. این جلسه هم به اتمام رسید. ازتون دعوت میکنم اگر از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون اومد، ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. حمایت شما باعث میشه که ما بتونیم انرژی مضاعف و مثبتی از شما بگیریم و ویدیوهای بیشتر و با کیفیت تری رو تولید بکنیم. در قسمت بعدی ما خب قسمت قبلی ما آموزش حسابداری خزانه رو داشتیم که فصل 8 رو معرفی کردیم. در قسمت بعدی حالا میریم سراغ ساختار خزانه و اونجا میایم حالا رویه هایی که در حسابداری خزانه اتفاق میفتن و با هم دیگه میبینیم، دلایلش، رویدادهاش و نحوه عکس العمل ما نسبت به رویدادهایی که اتفاق میفته. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.